بأمة أحمد لا والذي فطر السماء ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء. اونجور نگاه نکن به اون قیافم. امشب عشق تو میخوام، هزار زار تو میخوام، دل و خون بیاد میخوام بچلونمش، میخوام دلو ببرم بیت ولایت. دیدی ضرر کردی؟ دیدی حالتو گرفتم؟ دیدی زندتو غمزور کردم؟ حالا بله روایت دارم آقا عزیز دلم، اون که بهش میگیم مقام معظم ولایت که خون تو دلش قل میزدا صورتشو نگاه میکردی انگار از تو دهن گاو درش آورده بودن. چروک میخوام واسه از سوز دل آقا بگم، مقام عذرا رو میگم. آقا ما شبونه وسط تابستون با پیژامه بلند کردن و بردن رو تراس. آخه این چه مصیبتیه؟ از اون طرف میری عراق، عرض عراق هناک اضربوا الی فکنا و تبرموا کل صورتنا برم کرده ها. صورت آقا مقام معظم رو میگم گوش کن. آره اینو بده دل. نخواستیم کافر رو بکنیم پیرو به ولایت فقیه، نخواست بسیجی رو بگیم که داره میریزه. یه مشت سرتیپ پاسدار سپاهو برداشتم از دل بیت مقام عظما، بردمشو تا همین سر پارکوی. ای وای یه مشت بردم، یه مشت بند انگشتم رو برگردیم. سرتیپ پاسدار جبهه رفته و امام دیده رو بردم نه یه مشت برد و بزغاله بسیجی. اینجاست که باید گفت انا رأیت سیدالی فی لب دیگ اشکنه قال مو قال مو گریه تو بکن. اونایی که تا اینجا چراغ خاموش اومدن خجالت رو بذارن کنار، دستمالا رو درارن. نامردم اگه اینجا عشق تو در نه. چرا؟ با کلاس باشیم، نمره 20 بگیریم، به لامبادا برقصیم. اگه لامبادا نرقصیدم اونی که رقصوندن رو دیدم مثل بز رقصوندنش مقام معظم بود. اگه اروپا نرفتم اروپا رفتاشو دیدم. آقا محمود از ایتالیا برگشت. کلاس باش مثل اروپایی ها گلس گریه نکن. 4 لیتری رو بذار زیر چشت، اینقدر گریه کن تا چشت دراد. گریه کردن اونم مثل آدم نیست. میشینیم از صبح گریه میکنیم تا شب مثل بوز. حالا آخرشو میخوام بهت بگم. میخوام آخرشو بهت بگم. اگه تا اینجا گریه نکردی نارنج بشین از چشات، آبیشو بگی واسه سالت. همین رو بخونم. مقام عظما کنار منقل ببین دمیده، کتاب عمرش به صفحه آخرش رسید. درد زبانم همه توی زبانم خامه
خامه جان گله کن بابا این یارو داره گریه میکنه خمیزه میگه از اول روزه ما رو گرفته جارده بابا باشه برو بیرون خب خواهی